سلام به شما که دوستتان داریم بی قید و شرط. دکتر جاوید هستم و در این ویدیو میخوام در مورد نازایی صحبت بکنم، روش های درمان نازایی، تجاربی که در طی این 18 سال طبابت خودم داشتم در حوزه نازایی صحبت بکنم خدمت شما و درخواست های زیادی که شما داشتین در مورد این بیماری که در واقع معضل که درمانش رو بگم. و چون تجارب خوبی دارم و بعد از 7 سال 10 سال حتی 15 سال داشتیم مواردی که باردار شدن به لطف خدا و الان بچه هاشون بزرگ شدن و سالم هستن و این تجارب رو میخوام در اختیار همه عزیزان قرار بدم، کسانی که میخوان نوه دار بشن، کسانی که میخوان بچه دار بشن و زندگی هاشون شیرین تر بشه. این ویدیو رو از دست ندید، با من همراه باشید با یک ویدیو بسیار جذاب و دوست داشتنی. ضمن اینکه من سبکم اینجوریه که هر معضلی، بیماری، چیزی رو که میخوام بگم علتهاش رو هم میگم و بعد روش‌های تجربه شده خودم رو هم خدمت شما عزیزان خواهم گفت. با من همراه باشید. بحث نازایی بحث بسیار مهمی هست و الان در کل دنیا تبدیل شده به یه معضلی. حدود 17.5% از جمعیت بزرگسالان جهان با مشکل ناباروری مواجه هستند. تو ایران هم این مشکل زیاد هست. تقریبا از هر 5 نفر یا 4 نفر 1 نفر نازا هست و علتهای زیادی همین مسئله داره که من یه مقدار علتها رو بهش پرداختم که خدمت شما عرض میکنم و راهکارهای درمانش هم خدمت شما میگم. راهکارهایی که احتمال بارداری رو بسیار زیاد میکنه رو خدمت شما میگم. هم مردان و هم زنان در واقع میتونن استفاده بکنن. اول اینکه خب علتهای مختلفی داره نازایی. از دیدگاه در واقع تحقیقاتی که در دانشگاه‌های مختلف انجام شده، یکی از اون علتها کمبود ویتامین دی هست. اینو در جریان باشید. یکی از علتهای اصلی نازایی عزیزان کمبود ویتامین دی هست و ویتامین دی یه ویتامین عجیبیه، نقشش در بدن فوق‌العاده است. مردم فکر میکنن فقط در مورد جذب کلسیم و فسفر و محکم سازی استخوان‌ها نقش داره، در صورتی که وقتی که ویتامین دی در بدن کم بشه در واقع اختلالات هورمون‌های جنسی به وجود میاد و مطالعات نشون داده که حتی تخمک گذاری، کیفیت تخمک ها و اسپرم ها و کیفیت اسپرم ها در واقع تحت تأثیر ویتامین دی قرار داره و کاهش ویتامین دی باعث کاهش کیفیت در این موارد میشه. تخمک گذاری ارتباط مستقیمی با ویتامین دی داره. تنظیم چرخه قاعدگی و تخمک گذاری در زنان وابسته به سطح مناسب ویتامین دی هست و سلامت رحم وابسته به ویتامین دی هست و زمانی که در واقع رحم خانم ها دچار سوء مزاج میشن، دچار مشکل میشن، بخشش به خاطر این مسئله است. کیفیت تولید اسپرم عزیزان بسیار وابسته به این ویتامین است. تحقیقات زیادی انجام شده که زمانی که ویتامین دی کم میشه تعداد اسپرم ها کم میشه، کیفیت حرکت اسپرم ها کم میشه، سطح تستوسترون در مردان کم خواهد شد که اینها یکی از اون موضوعات مهم هست. در این زمینه من ویدیو کاملی گذاشتم که میتونید ببینید. پس اولین مورد کاهش ویتامین دی هست و کاهش ویتامین دی رو بایستی تأمین بکنید و بعد برید سراغ بقیه موارد. مورد دوم عزیزان، استرس یکی از مهمترین علتهای نازایی هست. تحقیقات نشون داده استرس زیاد میتونه روی هورمون‌های باروری اثر منفی بذاره و باردار شدن رو دشوارتر بکنه. و جالب بدونید یکی از تحقیقات بسیار بسیار جالب اینه که افرادی که رفتن و بچه از پرورشگاه آوردن بعد از یه مدتی نه چندان زیاد اینها باردار شدن. انقدر این مسئله تکرار شده که برای محققین خیلی تعجب آور بوده این موضوع. تحلیل های زیادی هست، فرضیه های زیادی رو مطرح کردن برای موضوع، ولی که از اونها این بوده که وقتی اینها رفتن بچه آوردن و زمانی که استرس نازایی از اینها از خانم و آقا برداشته شده، اینها انگار
هورمون هاشون به تعادل رسیده و هورمون های باروری در اینها متعادل شده و بعد باردار شدن. بچه دار شدن یعنی آفرینش یک مخلوق جدید، خالقی داره که این عالم هستی در واقع هدفمند هست، این عالم هستی شعور داره، عالم هستی درسته که کاملا منظم هست، ولی قطعا این عالم هستی یک خالقی داره و ما اعتقاد داریم به اون خالق. حالا اسمش هر چی میخواد باشه، گاد، الله، خدا، هر کسی یک اسمی براش گذاشته، اون اسم مهم نیست. به نظر من اون خالقی که ما رو خلق کرده وقتی که میخوایم بچه دار هم بشیم بایستی ارادش باشه و بخواد که موجود جدیدی خلق بشه و اگر باردار نمیشیم بایستی تلاش بکنیم و از حیث جسمانی و مسائل اندیشه خودمون رو آماده بکنیم برای که اون هدیه الهی به ما برسه و کودکی رو بتونیم در آغوش بگیریم. تحقیقات دانشگاه استنفورد نشون داده که استرس مزمن میتونه رو چرخه قاعدگی تأثیر بذاره، تخمک گذاری رو مختل بکنه و سطح کورتیزول زمانی که افزایش پیدا میکنه قدرت باروری کاهش پیدا میکنه. دانشگاه هاروارد تحقیقات انجام دادن روی مردان و زنان، اونها هم همین نتیجه رو گرفتن و تحرک اسپرم ها رو دیدن تحت تأثیر قرار میگیره با افزایش کورتیزول. دانشگاه کالیفرنیا لس آنجلس تحقیقاتی رو انجام دادن، همه اینها در واقع استرس و اضطراب رو مؤثر دونستن در نازایی. حتما بایستی از روش‌های استفاده بکنن عزیزان که میخوان باردار بشن. بهتره که مدیتیشن کنن، بهتره که تکنیک‌های آرامسازی رو یاد بگیرن. عزیزان در زمانه‌ای داریم زندگی میکنیم که واقعا استرس بیداد میکنه، استرس‌های اقتصادی، استرس‌های اجتماعی، استرس‌های مختلف، اخبارها، خبرهای منفی، همه دست به دست هم دارن میدن تا آرامش رو از انسان‌ها بگیرن. بنابراین یکی از توصیه‌هایی که من دارم، خودم خیلی استفاده کردم از استاد گرامی پروفسور دانش هست، چنل هاشون رو میتونید دنبال کنید. چنل سلامت ذهن رو چنل های دیگه هم دارن، میتونید دنبال بفرمایید و کمک بگیرید از تکنیک هایی که برای یک زندگی خوب و آرام رو ارائه میدن رو میتونید حتما تست بفرمایید، استفاده بفرمایید. خیلی عالیه. مورد بعدی که از علت های نازایی بحث سبک زندگی های اشتباه هست و اینکه افراد خواب نادرست دارن، باعث میشه که هورمون هاشون به هم میریزه. افرادی که کم تحرکن، افرادی که در واقع تغذیه نامناسب دارن. تغذیه عزیزان یکی از مهمترین علتهای نازایی هست. افرادی که خیلی فست فود میخورن، غذاهای بی محتوا میخورن، انواع نوشابه ها رو مصرف میکنن، رب استفاده میکنن، رب گوجه فرنگی، مواد کارخونه‌ای که حاوی مواد نگهدارنده هست و حتی تحقیقات نشون داده موادی که دارای فلوراید هستن هم باعث نازایی میشن. بنابراین افرادی که میخوان باردار بشن باعث اصلاح تغذیه بکنن. یک ویدیو در مورد ممنوعات غذایی من آماده کردم، میتونید این ویدیو رو ببینید و یه مقدار آشنا بشید با تغذیه ارگانیک. حداقل چند ماهی رو در واقع این مواد ممنوعه رو استفاده نکنید تا بدن آماده بشه برای بارداری و باروری. مورد بعد کسانی که لباس زیر تنگ میپوشن، اینو بدونید لباس زیر تنگ برای آقایون باعث کاهش تعداد اسپرم میشه، اثر میذاره روی اسپرم. و افرادی که لباسهای گشاد میپوشن اینها در واقع باعث خونرسانی بهتر به اندامهای جنسی میشه و کیفیت اسپرم ها افزایش پیدا میکنه. مورد بعد از آن عوارض برخی از واکسن ها هست. متاسفانه تحقیق کنید، ببینید و افراد زیادی در این زمینه نظر دادن. برخی از واکسن ها حالا یا به صورت عامدانه یا به صورت در واقع غیر عمدی باعث اثرگذاری روی باروری میشه و نازایی رو به همراه داره. خودتون میتونید سرچ بفرمایید و ببینید که کدوم واکسن ها این مشکل رو ایجاد میکنه، که این هم البته راهکارهایی براش هست. بحث سمزدایی بدن که من در مورد سمزدایی بدن هم ویدیویی گذاشتم، شما میتونید استفاده بکنید که یکی از اونها بحث کاپینگ یا حجامت هست که کمک میکنه به این موضوع. مورد بعد بیماری ها هست. بیماری هایی که باعث نازایی میشن عزیزان، بیماری هایی که در خانم ها باعث نازایی میشن، مثل فیبروم، مثل تنبلی تخمدان، مثل در واقع سردی رحم، سردی بیش از حد رحم،
یا سوء مزاج رحم، زمانی که رحم بیش از حد گرم هست یا رحم بیش از حد سرد هست، اینها باعث میشه که انعقاد نطفه انجام نمیشه، یا اگرم انجام میشه در واقع در مرحله لانه گزینی در رحم دچار مشکل میشه و تخمک نمیتونه زمانی که با اسپرم به قولی ترکیب میشه اونجا جایگزین بشه. بنابراین برای سوء مزاج های رحم هم بایستی اطلاعات خودتون افزایش بدین که علائمی داره. از روی ترشحات رحم میتونید بفهمید که رحم سرد هست یا گرم هست، که اینها یه مقدار مبانی طب سنتی ساده هست که شما میتونید با یک سرچ کوتاهی در واقع به این موضوع واقف بشید. اگر علاقه داشتین به این موضوعات، چنل ما رو دنبال بفرمایید، سابسکرایب کنید و به دوستانتون معرفی کنید و همچنین کامنت هایی که شما عزیزان میدید باعث میشه یوتیوب این ویدیو رو مفید میشناسه و به افراد بیشتری نشون میده. من خوشحال میشم از اینکه نام شهراتون رو برای ما مینویسین. خیلی به ما روحیه میده که از کدوم قسمت کره زمین شما در واقع دارین این ویدیو رو میبینید. از ژاپن، استرالیا، کشورهای مختلف پیام میدن. عذرخواهی میکنم همینجا از اینکه نمیتونیم بعضن به موقع کامنت های شما رو پاسخ بدم و تیمی گذاشتیم دارن این کار رو انجام میدن. عزیزانی که میخوان سریعتر به سوالات خودشون جواب داده بشه در سایت های ما مراجعه بکنن. عزیزان ایرانی وارد سایت خانهاحسان.com بشن و قسمت مشاوره رایگان هست. کاملا مشاوران ما پاسخگوی شما هستن، مشاوران خودم هستن. و عزیزانی که در خارج از ایران هستن، سایت دکتر گرین لایف در خدمت شما هست. کتاب هایی در حوزه طب سنتی، آگاهی هایی در مورد زندگی سالم گذاشتیم. اگر سوالاتی هم داشتید در سایت در واقع مراجعه بکنید و قسمت مشاوره در واقع اونجا با دوستان ما در ارتباط خواهید شد. مورد دیگه، عزیزانی که دیابت دارن اینو بدونن که دیابت هم باعث کاهش کیفیت اسپرم و تخمک میشه و برای درمان دیابت که واقعا میشه درمان کرد، میشه کاملا درمان کرد، نه تنها کنترل کرد بلکه کاملا درمان کرد. من ویدیویی در مورد دیابت گذاشتم که برین ببینید. یک چند ماهی زمان میبره. اینا که خدمت شما میگم عزیزان نتیجه تجربیات 18 ساله خودم هست در درمان و معمولا من مطلبی رو در چنلم میذارم که خودم تست کردم، رو بیمارانم سالهای سال انجام دادیم. بنابراین امید داشته باشید به درمان نازایی، به درمان بیماری هاتون با روش‌های ساده و اصلاحات پایه‌ای بایستی این اتفاق بیفته و خیلی دنبال این نباشید که مثلا قرص بخورید، چه دارو گیاهی چه داروی شیمیایی، و همه بیماریاتون درمان بشه. داروها کنترل کننده هستن. درمان واقعی در اصلاح سبک زندگی و روش‌های ریشه‌ای هست که با همین چنل شما میتونید یک زندگی سالم رو برای خودتون داشته باشید. در مورد بهترین زمان از لحاظ فصل اگه بخوام خدمت عزیزان بگم، بهترین فصل بهار و پاییز هست. به دلیلی که هنوز گرمای زیاد و سرمای زیاد وجود نداره، برای انعقاد نطفه فصل مناسب تری هست. اینو در جمع باشین. مورد بعد اینکه در طول یک ماه بهترین وقت اواسط ماه هست و اول ماه و آخر ماه انعقاد نطفه شکل نگیره خیلی بهتره. از لحاظ نجومی و علم نجوم و علوم در واقع طب کهن ما، اول ماه و آخر ماه اگر انعقاد نطفه صورت بگیره یک سری بیماری هایی مثل سر خواهد شد، صعب العلاج هست. بنابراین در این زمان ها انعقاد نطفه صورت نگیره خیلی بهتره. از حیث چرخه باروری بهترین زمان برای انعقاد نطفه زمانی هست که اواسط چرخه قاعدگی باشه. مثلا اگر 28 روزه در نظر بگیریم، معمولا تخمک گذاری بین روزهای 14 و 16 اتفاق میفته. بنابراین از روز 9 سیکل تا روز 16 سیکل یک روز در میون یا هر روز رابطه جنسی داشته باشن خیلی خوب هست و احتمال بارداری رو افزایش میده. پوزیشن جنسی هم در باروری تا حدی تأثیر داره، تأثیر البته خیلی زیادی نداره، ولی پوزیشنی که در واقع یک بالش در واقع در زیر خانم قرار داده بشه و آقا روی خانم قرار بگیره و زمانی که اسپرم خارج میشه بهتره که یه حدود نیم ساعتی در واقع خانم
به پشت دراز بکشه، تحرکی نداشته باشه و زیر بدن رو هم اگر بالشتی قرار بده میتونه بهتر باشه. خانم‌های عزیزی که بدن سردی دارن اینو در جریان باشن. خانم‌هایی که سردیشون بیش از حد باشه یا آقایون بیش از حد باشه اینو بدون، کلا سردی بیش از حد تحرک رو کم میکنه و سوء مزاج ایجاد میکنه و نازایی رو افزایش میده. بنابراین معمولا توصیه میشه که خانم‌ها اگر بیماری دارن بایستی درمان بکنن، بیماری‌های مشخصی دارن بایستی درمان بکنن. اگر بیماری ندارند و باردار نمیشوند این مواردی که خدمت شما میگم انجام بدید. یکی این که گرمیجات بیشتر استفاده بفرمایید. رژیم غذاییتون عسل، خرما، انجیر، ارده، کنجد و جوانه گندم، جوانه ماش که غنی از ویتامین ای هستند و تقویت تخم‌گذاری رو به همراه دارن بیشتر مصرف کنن. انار بسیار عالی هست، انار سرشار از آنتی اکسیدان هست، سیب همچنین و گوشت های گرم بیشتر استفاده بکنن. گوشت بلرچین، گوشت گوسفند بیشتر استفاده بفرمایند و دمنوش هایی مثل رازیانه و بابونه به تنظیم هورمون های زنانه خیلی کمک میکنه. دمنوش های دارچین خوب، زنجبیل، زعفران، اینها همشون کمک میکنه به بهبود گردش خون و تقویت رحم. برای کاهش استرسشون هم از دمنوش‌هایی مثل گلگاو زبان میتونن استفاده بکنن و استراحت کافی خیلی کمک میکنه. افرادی که خیلی فعالیت بدنی بیش از حد دارن، عزیزانی که خیلی استخر میرن، استخرهایی که خیلی کلور داره و اینها خودش مانع هست. افرادی که بیش از حد فعالیت بدنی میکنن هم براشون مناسب نیست، نیاز به تعادل بیشتری دارن. در مورد خانم ها عزیزان، خانم ها بایستی ناحیه رحم، ناحیه کمر خودشون رو روغن مالی بکنن، ناحیه شکم، کمر روغن مالی بکنن، کمربند ببندن. در فصلهای سرد اگر ببندن شال به کمر خیلی بهتر هست و روغن مالی هایی با روغن زیتون و کنجد، روغن سیاهدانه روغن خوبی هست که گرما میده به ناحیه تناسلی خانم ها و احتمال باروری رو افزایش میده، البته در افرادی که سرد مزاج هستن. بریم سراغ غذاهای تقویت کننده اسپرم در مردان که من ویدیوی جداگانه کامل در مورد این موضوع گفتم. موارد رو اشاره میکنم. عسل بسیار عالیه، ژل رویال بسیار عالی هست. عزیزان، یک نسخه از یکی از اساتید محترم حوزه طب سنتی، اینو به عنوان رعایت امانت میگم چون نسخه مال من نیست، عرض میکنم این نسخه نیمروی پررو اسمشو گذاشته بودن، فوق العاده عالی هست. حتی افراد آزو اسپرم یعنی اسپرم صفر هم ناامید نباشن و این نسخه رو انجام بدن. خیلی ساده هست این نسخه. 20 تا تخم مرغ محلی نطفه دار رو بگیرن، تخم مرغ محلی نطفه دار، حتما نطفه دار باشه، و سفیده تخم مرغ شو به همراه، حالا چند تا از زرده هم باشه اشکال نداره، ولی سفیده تخم مرغ شو به همراه آرد نخود و پیاز، اینو به صورت کوکو در بیارن و یه مقداری هم حالا سبزیجات معطر میتونن بزنن به همراه روغن زیتون، حتما روغنش زیتون باشه. این رو به 7 قسمت تقسیم بکنن، هر روزی یک قسمتشو مصرف بکنن، یک تیکشو مصرف بکنن. این نان باروری اسمشو گذاشتن و بسیار اثر خوبی داره. تخم مرغ نطفه دار و خود همین نسخه کمک کرده. من موارد تجربه داشتم از آن کسانی که مراجعه کردن با همین نسخه درمان شدن. بنابراین خیلی کمک میکنه که از بهترین هاست. و گرمیجات مصرف بکنن، دمنوش های گرم، مواردی مثل سیاهدانه و عسل کمک میکنه به تقویت اسپرم و افزایش میل جنسی در آقایون، و دمنوش های مثل بابونه، دارچین، زنجبیل، اینها هم به بهبود کیفیت اسپرم کمک میکنه. و همچنین عزیزانی که فست فود زیاد میخورن اینو بدونن، ماست و دوغ صنعتی زیاد مصرف میکنن، ترشیجات و اینها زیاد مصرف میکنن، کسانی که سیگار میکشن، الکل مصرف میکنن، اینها بدونن که روی کیفیت اسپرم ها تاثیرگذار هست این موارد. و افرادی که خیلی در معرض امواج الکترومغناطیس قرار میگیرن، امواج موبایل، وای فای، اینها هم میتونه به کاهش کیفیت اسپرم منجر بشه. بنابراین سعی بکنن که یه دوره‌ای رو پاکسازی بکنن بدن رو، حداقل 3 ماه قبل از بارداری میتونن
روش‌های پاکسازی بدن رو استفاده بکنن، از سرکنگبین استفاده بکنن، یه مقدار به طبیعت بیشتر برن، کمی ورزش بکنن، کمی غذاهای ارگانیک استفاده بکنن و آرامش داشته باشن. و در پایان هم 2 تا نکته رو برای کسانی میخوام بگم که در واقع به مبانی طب سنتی اعتقاد بیشتری دارن. یکی بحث هریدوتراپی یا زالو درمانی هست. زالو درمانی کمک میکنه به افرادی که مشکل در واقع اختلالات اسپرم دارن و حتی اگر واریکوسل هم داشته باشن کمک میکنه به اختلالات اسپرمشون. میتونید اینم به عنوان روش آخر امتحان بکنید و اگر با روش‌های ساده انجام نشد این روش رو میتونید در برنامه خودتون داشته باشید. من کسی رو میشناسم که بعد از 17 سال از ازدواجش گذشته بود و با همین زالو درمانی باردار شد. و در حوزه جم تراپی و سنگ درمانی و انرژی های سنگ هم یک سنگ فیروزه همراه کردن کمک میکنه به باروری. هم خانم هم آقا یه سنگ فیروزه همراهشون باشه، یک در واقع ذکر مخصوصی یا یک آیه مخصوصی هم هست که روی اون سنگ فیروزه می‌نویسن و وقتی که همراه زن و مرد میشه هم خود سنگ فیروزه کمک میکنه به کاهش استرس ها و آرامش و لطافت روحی و افزایش باروری. این ذکری هم که روش هست رو در واقع در چنل دکتر جاوید در تلگرام میذاریم. عزیزانی که خواستن میتونن بیان در تلگرام و چنل رو عضو بشن و این سنگ رو اگه خواستین تهیه بکنین با اون ذکر مخصوص در واقع اونجا ببینید. این موضوع رو هم من برای افرادی گفتم که اعتقاد دارن به این جور مسائل و مبانی. تشکر از همراهی زیبای شما. امیدوارم که زندگیاتون شاد باشه، زندگیاتون سالم باشه و بچه هم میتونه کمک بکنه به زندگی های پرنشادتر و زیباتر شما. خدایا رو نگهدارتون.